سلام دوستان عزیز. فاطمه خانم تماس گرفت که حالش بدتر شده. منم رفتم ماشین رفیق ما ازش گرفتم، الان برم درمونگاه. اون دکتر ماما رو با خودم بیارم ببینم چی شده. هوا هم بارونیه. من حق فیلمبرداری از داخل درمانگاه رو ندارم، باید برم داخل با دکتر حرف بزنم بیارمش بیرون، فیلمشو دوباره میگیرم برات. خانه دویدو همین ماشینه، بشی داخل تا بریم. همین ماشینه میرم، دست در نکنه. آن دویدو دیروز خورد زمین، من اومدم اینجا میگفتن دکتر نداریم، فقط یه پرستاری بود من بردم. این پرستار هم فکر کنم اصلا تازه کار بود، چیزی هم سرش نمیشد. الان دست در نکنه دقیق. خیلی هم باروش چیز داشت، اصلا فکر نکنم ماشین بره بالا، داخل کوه. آره داخل کوه. والا کسی رو نداد، کسی هم بهش پناهی نداد. والا داخل من رفتم تا داخل غار افتاده، یه گفت ازش پرسیدم چی شد، گفت خوردم زمین. دیگه شدت زمین و خورده شو بهم نگفت. دیگه رفتم حتما فوری برفت بیمارستان. خب من ماشین داشتم دیروز، من پیاده اومدم تا پیش می درمونگاه. دیگه ماشینی آوردمون اینجا با خودمون پرستار رو، ماشین آوردمون تا اینجا. دیگه گفت من بالاتر نمیام. دیگه دور زد رفتیم، ما دوباره اینجا پیاده رفتیم تا در غار. پرستار هم چیزی سرش نمیشد، بگن تازه کار بود. حالا بیا ببینیمش. شما خانم ماما هستی؟ بله. دست تو در نکنه. الان زنگ زد، خیلی فکر کنم درد داره. فقط زادش بارون زده، نگاه کن، جیر نکنیم خدا کنه. یا خدا خیلی لیزه. خیلی خطرناکه الان، تا آروم تر بریم. آره
نشستی همینه سلام خوبی؟ حتی خانم ماما آوردم دیروز اون پرستار بود لچی آوردیمش کسی نبود پرستار خودش اومده بود خانم دیروز وقت آمدیم اینجا ایشون که مزدوجی خدا دست کنید اینو با اینو تامیزا سلام خانم بخشیده زاش خون نیستی نزیری خواه الان کنه با ماینت کنم خب اصلا زای خوبی نیست ماینت کنم داخل قارنیه بود آقا خیلی خیسته و بیبید بارو سدیده این پلاستیکو باد انداخته؟ داخل کلان خیسته اصلا فایده نداره نمیشه اینجا خواهی بری داخل درمونگاه خودتون خیلی خیسته خانم خیلی سخته مجبورم خیلی بارون شدید اومد داخل خانم زنگ زده بود گفت تنگ نفسی دارم ببین مشکل تپش قلبش چیزاش میبین خوبه فاطمه خانم تنهایی اینا رو بردی بیرون زوی بیشتر فشار بهت میداد خیلی داخل من یا قافلات آره صبحی خیلی بارون شدید اومد قافلات بادم خیلی زید اینه چند اسپیداسی خدا شو قلبت مشکل نداره اصلا ما با ماینت بکنیم این اصلا زای خوبی نیست ماینت بوش خانم واقعا مجبور ایتونی زندگی کنم داخلی قار بیایی بارون شدید یه اومد داره برف میزنه 8 ماه رفتم 9 ماه در خاطره سنجاتی بید شاید ما خشمشو بخواه بیا شاید خواهد میکرد دنیا بیا به خاطر میشه که مت سفت شده خوریزی چیزی هم دیدی؟ نه خوریزی داشتم آبی شیطی نشتم بدی میز به شکل من شکنده بدی شکل خیلی درکی دست بیتر و سکسی بینیسی سپرسی تا خواب آفراد نه برسی وقتی ترافیز و آب خرید مشکل الان میخوام خانم آره درست میگه میخوای ببینش درمونگاه خودتو معاینه‌اش کنی خب فاطمه خانم بشی ماشتا بریم دستتو بده بوش زندگی خیلی ضرر داره مجبورم فاطمه خانم ولی آقا دیگه مهلت هم نداره داخلی قهرمونی آبم رفته پرش دیگه ارزش درست کردنش هم نیست اصلا الان نه امروز فرداش دیگه این صاحبش بیاد بندازمو بیرون تا من این وسیله ها رو جمع کنم بزنم داخل ماشین رفیقم حداقل یه جای موندن پیدا کنیم فایده نداره برو در ریستا پیدا کن بنویس تا بریم این چی کار میکنیم حالا بیا داخل ماشین تا برو میره درمونگاه میزن بفرما خانم می عقب بشین من وسیله ها رو جمع کنم خواهشی کنم کاری نچردم فاطمه خانم دیگه از غارن خداحافظی کن خیلی ممنون آقا پروفسور خدا ازت راضی دست در نکنه حالت بهتر بشه داخلی غار گرمه کن بله بی صبحی
همین بارون شدیدی اومد در اوهیم داخل قاردی تلسون داشت جنوده اومد بیرون سرما بخاطر بچن بیش از حد سرعت داره. آره مجبورم از اینجا زندگی میکنیم. شوهر کجاست؟ واسه صندوق می‌خری؟ شوهرم اونجا نیستم مجبورم زندگی کنم دیدین خونه دارم هیچی نرارم دیدن نرارم داخل روستا خونه زاره کنم بچه اول انشالله چه بری پیش دکتر. خیلی بارونی برفی فاطمه امروز باید جای پیدا کنیم برام. خیلی داخلی روستا جشتانی کسی به هم جایی نرفت که باید حتما پول داشته بود من هم پول نرم باید پول برام این که دویزی نام برروش برفیه خیلی بارون شدیدی زیاد آره خیلی دارم خیلی زیادشن گفتم ماشین گیر نکنید تیم شدم آره درد دارم میشه که ما خیلی درد سیفتی بوده چون تحمل کن ممنونم وقت زحمت افتادیم و ایتایی آقا براتو دست شما درده خواهش کنم کاری نچردم خواهدم تو رو بعد دیروز میبردیم بیمارستان منم دیروز دیگه رفتم پول از اون خانم گرفتم خیلی ممنونم خواهش کنم دیگه رسیدیم در موقع خاطر باروش برف سرما درش زده پیادشون بریم داخل خدا را شد به سر سالم بود خدا را شکر نداره باید آروم را بره باید کار مکنه سر همشه هم سالم بود فقط باید چپ کار کنه و سرما شد سرما نداره دست در نکنه خدا را شد سالم خواهش خدا را شکر دست در نکنه بخشید خدا را شکر بهتر سالم گردش داشت آره آقا فرنه با قدر سالم خدا را شکر آقا بهتر هم گرفت آره هذا حتما فردا برای سونوگرافی هم که سمتش چیز ضربه ندیه بود باش زیادم رانه شاید به صد رس دنیا بیا باش خدا زیاد نکن الان تا بریم بنده خدا یک چند کمک کرده و گفت یه جواره برای فاطمه بخواه بچهش ما فعلا بریم پولشو بدیم به یه زار خونه حداقل یه شب دو شب تا این بند بیاد حداقل دیگه بریم سر زمین خودمون اذیت نشید چادر تو اونجا بنا کنیم خواهش دست شده نکن دست شده نکن
توی مغازه چیزی بخرم برات؟ خواهش کنم. ماشین خاموش کنم. سلام. خسته نبود. ایزونه چند شده؟ دست در نکن. این کارت هم همراهم نیست، بی زحمت تا با گوشی بزنم برم. دست در نکن. پیامبرش برات اومد؟ دست در نکن. میگم آقا بخشید یه خونه چای چیزی نداره برای یه خانومی تنهای بارداره گناه داره؟ یه مغازه جلوتر هست برای سالش مردم پسرش داشته بود. دست در نکن. هم بفرم. خواهش خواهش کن. خیلی ممنون آقا برای زحمت. خواهش کنم. کاری نچرده. نترسم آقا برای درست کنم. بازم خدامت خیلی ممنون. خواهش تو یه مغازه جلوتر ازش بپرسی مغازه کجاست؟ سلام عمو. خوبی؟ سلامت. آقا پیش مغازه پایینی پرسیدیم گفتن شما میدونین کسی خونه چرایی داشته باشه چیزی؟ ما یه خانومی هست خودش تنهای کسی رو هم نداره، یا میتونین یه خونه براش پیدا کنین؟ آره آره تنها یه نفره. ما یک اصلاح دارم یه خانمیه. خب یه هم جانشینه جاش هم درست نیه جاش هم درست. از مالش نخوبه؟ یعنی با هم زندگی کنم جاش هم به آره الان توش شاید ما مجبوریم قبول کنیم. این خودش تنهای خانوم؟ تنها یا خب بی زحمت آدرسشو بنویس تا ما بریم در خونشون. آدرسش زندگی کنم باش. الان یه چند رو هم پیشش بمونی من دستش در نکن. دست در نکن. با هم زندگی کنم. دست در نکن. همراه این باش حرف بزنیم میبینی شرایط قبول میکنه. اون خودش راضیه؟ دست در نکن. دست در نکن. زحمت چشید. ببخش. خداحافظ. خانم آدرس رو نوشت داد اینجا. گفت چی برین تا بریم.
خیلی ممنون باش. خواهش با یه خانومی تنهایه میتونی باید زندگی کنی. گفت جا بتونین چرایش رو باش بپردازیم با هم باش. تا باید باش حرف بزنیم. ببین از کجا باید بریم؟ باید از این برای بالا. از این ور؟ خب تا خودم نگاهش کنم. مستقیم بریم بالا سمت چپ، دوباره سمت راست مستقیم دیگه میریم. دستش در نکنم تو این شرایط بارونیه، دقیق کسی بهمون پناه بده، خدا خیرشون بده. سمت چپ انشالله هوا زودتر خوب بشه، بریم یه سکوی بزنیم سر زمین خودت، یه چادری بنا کنیم دیگه، شروع کنیم به ساخت ساز برای خونه درست کردن انشالله. انشالله این آقای پرسی کنیم، سوال پرسیم. بخشیم خسته نبود. آقای آدرس رو میخواستیم. همین پشت این صدا سب بریم. خب ساختمون بلوچی هست اونجا. دست در نکن، حیاتش بلوچی. دست در نکن، زحمت چشی بخش، دستش در نکنه، راهنماییمون کرد. اینو میگه فکر کنم. آره این درش باشه تا بریم در بزنیم، تا ماشین رو خاموش کنم پیاده شو تا بریم. یا الله خودشه؟ آدرس میزان آره گفت دیواش بلوکیه. یا الله انشالله پناه میده نترس. یا الله خانه لحظه بیا. سلام خانم، خوبی؟ حسن خانم میگم داخل یه مغازه پرسیدیم، گفتن که خانمی داخلی ساختمون زندگی میکنه، خودش هم نداره، بدبخته. یا درست اومدیم؟ خیر تو برید برای تو میمون کمک چون کنیم ادام برسیم چه کنیم. والا این خانم من تنها باردار زنبسه. سلام خوبی سلامتی بچن سلامت گنبد دنبال یه ساعت نرسیم متقصی آشو یا دیدی شد هوا خیلی سرده داخل قارب یا اومد نگش در طریق کناری خب من ایره زاره نشین و هیچی هم بخوام ندارم یه اتاقی دان ممنش ای تری تیم و سی بی اتاق خیلی ممنون از تری کمک چون کنی زاره نشین و زاره نمهتون بیتی هم خدا خیرت بده کرد ایدون اتاق بودیش باش اینا صاحب خونه هم اینجا یا با گوشی باید کارت کار کنیم براش؟ خونه همیزا یه اتاقی سواد کار دانه بخون درسته. همیزا
بزن دیگه اتاق نمی‌کنم. نگاه بارون اومده داخلش. بارون از این بر میاد داخل. فهم. بفرما بشین بفرما. بفرما پایین. خاموشه بو گاز میاد باد خاموشش کرده. در راست جلو خاموشش شده. آره. من تو داین بونز پاپ سرده. دستان همزی بهتره. نه سرده. الان تو اینجا زندگی داخل همین اتاق؟ بله داخل می اتاق هیچی از خودم ندارم. این وسیله همش هم حال این صابخونه. هیچ از خودم ندارم. شوهرم بدون چه فرق. ای خدا. فندک میخوام من فندک دارم. خواهش باز چرا خاموش شد. درست. بس بله. الا فاطمه خانم وسیله چیز داره برای پخت پز و این چیزا. دست نکنه همون میرم برای اونا قضا میپزن یا خوردن برای خودم میارم. خوب کاری کنم. کارشونو میکنم. تو جمع کن فاطمه. بفرمایید دست دارم. خواهش کنم. روزا باشه. نه دست دارم. مقابل تو کامرت بزن. بیرون تو جمع کن. دستو در نکنه. الان دی چطور شد؟ داخل قانی بیریم بارون شد دستوری بیرو دنیا بود زندگی کردی صاحب شنه روز خیلی برف و بارون اومد. اومد تو این خونه سرد ما این گاز شب چند میکنیم گاز داره گاز جلو مونده. یک بخوری هم نراشتم چه بزنیست. با هم یک مجر میکنم اینجا شما به روزی کنم. ازاره نشین آنجا ازاره من گرد تا ازاره تا به علیه کنم تا در کامونه چی کنم اگر ترسیم ازاره منو بریم کنم ایزای تیهای زندگی کنیم. دستان خیلی ممنون خدا این تنهایی تو هم تنهایی؟ بله تنهایی. شوهرم چند وقت حالا ببینیم چه وقت یه بچه هم دارم تا خواب سردشیه. من برم وسیلاتو برم فاطمه خانم داخل ماشین. خواهش نه دست در نکن خودم یارم. دست در نکن. خدایا شد شد یه جایی براش پیدا شد. خانم دست در نکنه. باش مزاحمت شدیم. یه جایی داشتم از همیشه در خدمتش بیام. دست در نکنه. سیلاج داخلی پیکانه. چقدر سیله. نه دست در نکه آوردیمش. دست شما در نکه.
شفترات نازه. خواهش میکنم فاطمه خانم. چقدر گرم اینجا. خدا شکر. کلا دست بام یخ زدنه. خواهش میکنم. خانم ببخشید. فاطمه خانم یادم رفت نون بگیرم یارم. شما نون ندارین؟ فاطمه خانم فعلا چیزی نخورده. میزنم یه 2 دست نون بیار. سیدار بیا. اینا خورشته. خورشت بخور. خواهش میکنم. خواهش میکنم. کاری نشید. این سپنایی داره هم خوبه. نمیدونم آب میده، نگاه کن چقدر آب داده. آب میاد داخلش. لا چقدر سرد. واسه خدا خیرش بده. آره آره خیلی اصلا تو باران خیس شده نه. یه چای درست کن، چای گرم دو خور. من تا بیاد بهش بگو آب بیار برات. آره فعلا خودتو جمع کنی چیزی بخور بعدا ظرفا رو میشوری. این خانوم هم نمیمون دست در نکنه. اسمت باش. فاطمه اسمه. از غذای زمان مانده بشی بخور. خیلی ممنون. زحمت کشیدی دستانی. چه زحمت؟ فرمایشی tam برم با صابخونه صحبت کنم یه وقتی این نوشته بود تا امپراتور تلیزایی غذا بخور. دستانی باش صحبت کنم هم بهتر سیمو چه وقتی در دستن رو بسیمو درسته دست شما در نکن. آنگه میتونی یه کم آب بیاین تا یه چای درست کنه بخوری اصلا امروز. چای درست کرده سیارم دست در نکن. میشه دونه دست در نکنه. رفیقم زنی در گفت ماشین رو بیار میخوام برم جایی. نه فعلا تنم از چی میگم بخور دست در نکنه. آب بیارم یا نه من نمیشه لام ویدیو کنم تا ببینم اینا چی میگن صابخونه شو چی میگه. میشه مگه میشه چی برم
این گاز نمیگیری زن اینجوری؟ کمش کن خیلی گرم شد. خانم دست در نکنه. دست در نکنه. حالا معلومه چه خیلی مهربونی، دست در نکنه. تو این شاید سرما بهش پناه داده. اگه میشه یکم ما پول داریم، اگه میشه شما حسابی بدین تا ما بدنیم به حسابتون. خودم میرم کار میکنم. همون صاحب مغازه شرایط زندگی شما رو به من گفت تنها این کسی رو نداریم، یه بچه بیشتر ندارین، خودتون هم دنبال یه چی میگردین که کمکتون کنه. دنبال زا گشتم تا چند رفتم کوه بودم. داره حرف زن. زا گشتم تا این زان پیاز شدم ده خلال رئیس صابونه بیا که بیو کار زندگی مکن نمیگاوی که زارت ترسی بده یه کاری کنی الا دست در نکنه. الا چند رو پناه دادیم هزینه‌اش از هر چقدر میشه بگو تمام بدنیم به حسابتون. خودمون یه زمینی خریدیم باید بریم داخلی ساخت ساز کنیم، زیاد اینجا نمیمونیم. دست در نکنه. زای خون داشتم اصلا هیچی هم روش نخواستم چون چه دست کار در داره نکنه. بنا داره آره خیلی. در چشی کنم سرمای زمستونه ایران زیاد ایش که زال ایش که نیری خیلی خون دنبال زال گشتم ایش که زال هم نه داخل رئیس صابونه بیاید زای رنده نه ناراه نبود تا برم باش صابونه صحبت کنم من هر پشتی میگه چه جاکور چه هم چراونه شدینه چند وقتی میوستی هیچ ناراه نبود خودم خانم غذا بخور. خانم پس شبات زوری میخوابی اینجا گاز نمیگیره تو؟ با این؟ گاز کم میکنم ده گاز میگیرم اتاق چه بزرگه گاز میگیرم بعضی وقتا هیچ که نباشه هم میرم پیش خانم ها میخوابم درست. اونو بخشی اسمت چیه؟ محبت محبت؟ بله. میگم خانم محبت میشه بری با صاحب خونه تو حرف بزنی؟ چشم حتما باید حرف بزنم وقتی درد سر نشستم آره با یه حرفی بزن تا منم دیگه جای مشکل نیست تا من برم. باش تا برم باش صحبت کنم ممنون دست در نکنه. بارو خانم انشالله هوا زودتر خوب شد میریم برای خودت یه چیزی درست میکنیم. تا چه میخوایم اینجا این ور باشیم؟ فعلا یه سکوی درست کنیم یه چادری بزنیم. نوزن شیمه درد میکنه؟ تنگ نفس گرفته؟ حتما حرفی نداره چه راضی شد بیایم داخل داره باش حرف میزن. دست در نکن. خانم بخشی با سامون حرف زدی؟ باش صحبت چه کنم خب دیگه میترسم
زیادی رو بمونه لا به خاطر خود چه روی هم زیری ها یه دست روز موری نشیدن زال شیدیم بره دست بره هر کی باش صحبت چه وانشون گی ترسون در دسته رو بوستیم نزدن تنهای و پیراش و بوچی در دسته رو بوستیم یه دست رو مالت این تیدان به خاطر خود چه آهونت هم هر چی واسه بیش خدا دست در نکنه دست در نکنه فاطمه خانم بله آقا گوشی شارژ داره اگر شارژ نداره داخل شارژ داره آقا چند درصد نگاه کن همین زمان کلید هست اگر بخواد شارژر داره شارژر کن دخترها دارن باش باش تمیز آب بزنش تو شارژ دست داره باور نگو خدا بزرگی کمک کنی کاری فاطمه خانم کاری چیزی داشتی با من در تماس باش دست در نکنه خانم دست شما در نکنه تو این شرایط به ما پناه دادی دست در نکنه وظیفه‌مون خیلی ممنون انشالله بتونی زبان داشتن اصلا نیداشتم برای دست در نکنه بارداریش بنا داره خیلی ممنون تشکری کنم فاطمه با من کار نداری سعی نمی‌کنی سلام آقا دست در نکنه سلام آقا کار چیز داشتی حتما زنگ بزن باشه آقا خانم ببخشید این تازه خورده زمین مواظبش باش بچه هم داره بردمش دکتر من بیجارم پیشم میرم کار میکنم دوباره میام پیشش میش دست در من پیش خودشم سعی دارم تو شب نشده برم ماشین رفیقم بهش بدم میخواست بره جایی فعلا خدا دست شما در نکنه بیام دره بزن حیات بزن خانم من فردا با پول نقد میام چند روز میشه 3 روز گفت میتونی بمونه نمیدونم در چند شاید ازش بپرس امشب با گوشی فاطمه خانم با من تماس بگیری تا فردا پولشو بیارم بهش بدم باش چشم فردا صبح با پول بیام اینجا چشم دست در نکن سلامت خداحافظ سلامت خاطرت زن باشه از فاطمه دست در نکنه دست در نکن خداحافظ خدایا شکر جایی برای فاطمه هم پیدا شد